آقا امیر گل، آقا مشتاق دیده بعد 18 سال ما شما رو زیارت دیدای ویلامونا. خوبی امیر جان شما؟ ببین من از هیچی شروع کردم رسیدم اینجا. من قبل از اینکه بیام تو شرکت یه کت و شلوارم نداشتم، ولی الان نه تنها کت و شلوار دارم بلکه کفشم دارم. گرون ترین چیز منو چیه؟ همونو بیار، 2 تا پک کن میبرم خونه. درست وایسا. اینا انعام خودت. 5 سال دیگه خودتو کجا میبینی؟ تا کی میخوای مثل سگ زندگی کنی گوساله؟ اینو من بهت نمیگم اینو سرپرستم به من میگفت. ببین من سال 98 درآمدم 2 میلیون بود. الان شده 20 میلیون. اگه پیشرفت نیست پس چیه؟ تورم. ها؟ ببین من الان برات مینویسم تو 2 سال دیگه کجایی. پشت همین رسید کافه هم مینویسم که خودت 2 سال بعد بیای بگیر یادت اون روز تو کافه خود کار داری؟ الان توی جلسه هم بعدش باهاتون تماس میگیرم. بله 1 کیلو خیار فقط باش تماس میگیرم باهاتون. آقا بذار من موجودی کارتمو نشونت بدم. جانم بابا 2 تا تراکنش اولو ببین، اگه دوست نداشتی دیگه نبین. این چیه؟ این درمان قطعی سرطان و ایدز. به تو میدم 1 و 200. این چیه؟ اینم درمان بقیه بیماری‌ها. این شیشه است. ببین محصولات ما معتبر، تاییدیه همه سازمانام داره. تو چرا تو بازار نمیفروشی؟ ما میخوایم یه سودی تو بکنی، یه پولی گیره تو بیا. ببین راستت که پر شد میری سمت چپ این بازاریابی شبکه‌ای نیست؟ نزنین حرف. ببین امیر جان خیلی حرف زدم، سرتم درد آوردم. آخر صحبتم یه حرفی بزنم فقط. ببین اون بنزو میبینی اونجا، دوست داری 10 سال دیگه اون بنز مال تو باشه؟ همین حالاش هم مال منه. چیکاره مگه؟ تو کار ساخت و ساز. چرا بلند شدی اومدی اینجا؟ بابا تو زنگ زدی گفتی خیلی سال همون ندیدیم رفاقتی بریم بیرون. حالا اگه کاری نداری من برم. میذاری یه دو سوار بنز چند تو رو خدا سوار بنز